درود بر همراهان گرامی. کار در پنجره رو اینجا تکمیل کردیم. البته خب این کمد هایی که ممکن اینجا باشه هم نیاز به در خواهند داشت که حالا باید بررسیش از این درای لغزان میتونه باشه و روشون کار کرد. اما خب میتونیم اینجا بیایم کف رو فعلا ترسیم کنیم توی فلور، کف های معماری آرکیتکچرال. اینجا مثل ترسیم دیوارها میتونیم یه نوع رو ایجاد کنیم. استراکچرش رو ببینیم. الان حدوداً 30 سانتی متر گرفته. کف رو توی اونجا اگر که حالا همون 30 رو بگیریم برای اینجا که فرضاً حالا بتون باشه، کانکریت رو برای نوع متریالش در نظر بگیریم که تو قسمت استراکچر هست. اینجا مثل دیوارها میتونید برشون لایه های دیگر با اینسرت اضافه کنیم و روی اونها کار بشه. اینجا کانکریت رو بزنیم. کانکریت کس این پلیس گری. 30 سانت بتون ریزی ممکنه زیادم باشه، اما خب فعلا این انجام میدیم. بعد میتونیم کف های دیگه که روی این میاد رو مثلا یه جا قالی هست، سرامیک هست و موارد دیگر رو روی اینها کار کرد، یا موکت داشته باشیم بعضی جاها. این اوکی میکنیم. فعلا همون فلور جنریک 12 اینچ هست که بهتر بود اسمی بهش میدادیم. خب اینجا ما قبلا پیک لاین داشتیم، پیک وال داریم که میتونیم دیوارها رو انتخاب کنیم. حالا تمام اون مسیری که نیاز داریم کف درش ایجاد بشه انتخاب کنیم. اینجا قسمت راه پله رو کف نداریم، البته تا میرسه به اینجا که کف هست، جایی که پله میاد بالا. ما از اینجا باید بیاد تا اینجا بره. این قسمت رو نداریم، وید هست، پس اینا رو تفکیک میکنیم و اینجا رو که دیگه این کفی که ما داریم پیک پوینت رو میزنیم، پیک لاین رو میزنیم، اینجا رو انتخاب میکنیم. این هم که حالا بایستی انتخاب بشود، البته اینو بذاریم که اون طرف بیفته. خب با اینها میتونیم الان با استفاده از تریم اینها رو به هم برسونیم. این فضا میاد تا اینجا، اینجا با اینجا رو باید دیسپلی با فرمان اسپلیت این وسط رو باز کنیم که بتونیم اینجا رو جدا. خب کنترل زد رو من بزنم، یه بار دیگه اسپلیت رو نگرفته. خب حالا میتونیم به این صورت اینها رو اصلاح کنیم. تا اینجا میادش و این قسمت هم به اینجا برسه. ما این فضا هم درست شده، اینجا هم درست است به نظر. خب شده دیگه. الان توی لول 1 هستیم، توی لول 2 میخوایم پیاده بشه. لولمون لول 1 هست، توی لول 2 باید انجام بشه و اینکه از کف هم ارتفاعی ندارد و همین ها خوبه. خب این اوکیش میکنیم دیگه. خب یه جای باز داریم توی اینها، اینجا رو ما نبستیم یک بار دیگه. بسیار این کف ما ایجاد شد. اگر تو دید سه بعدی هم بریم، این کف اینجا ایجاد شده به این صورت که میبینید. بعد اینجا به پایین آمده. این تیکه پایین رو باید یه دیوار استراکچر میذاریم که مشکل رو حل کنه. الان میریم تو لول 1. اینجا میتونیم بیایم و یک پله برای اینجا بذاریم تا بالا بیادش. از کف لول 1 مون در حقیقت بیاد تا لول 2. اینجا حالا کف رو کارش نداریم. بریم توی ترسیم پله هامون.
پله‌ای که داریم توی ادیت تایپ میتونیم داپلیکیت بگیریم، بهش بگیم پله همکف فرضاً. برای اینکه جزئیاتی که عوض میکنیم این رینیمش کنیم، پله تبدیل به ژله شد. خب این 5 تا پله خورده، به ارتفاع 120 ما رو رسونده، پس هر کنش 24 سانتی متر باشه. ماکسیمم رایزر هیتمون رو 24 سانتی متر میذاریم، ماکسیمم تری دپتمون رو 30 سانتی میذاریم و اینجا هم 135 عرض پلمون هست که اینها رو تنظیم میکنیم، اوکی میکنیم و از اینجا تا اینجا ترسیم پلمون رو انجام میدیم، اوکی میکنیم. اینها رو اندازاش رو گرفتیم دیگه. توی انوتیت هم میتونید بیاد این اندازه فاصله اینجا تا اینجا فرضاً 135 رو ببینید و کف لایک 30 سانت است. خب این انجام شده. توی اینجا ما الان این فعال بود، ما به اشتباه زدیمش لول 1، برگرد میشه لول 2 که مشکل حل بشه. این پایین هم پله ما تا این از کف زمین تا اینجا بیاد، اینو نیاز نداریم، این نرده رو پاکش میکنم چون کنار دیوار است. دیوار بعدی هم که بیاد احتیاجی بهش نخواهد بود. از بالا نگاه کنید میبینید که این ما رو از این کف میرسونه به این کفی که اینجاست دیگه. حالا اون دیوار استراکچر رو باید بکشیم، در رو هم بیاریم پایین و بعد کپی های لازم رو انجام بدیم. الان این کفی که داریم میتونیم کپیش کنیم توی طبقات بعدی که اینو توی ویدیوی بعدی توضیح خواهم داد. شاد پیروز باشید، خدا نگهدارتون.